اگه یادتون باشه در ویدیوی قبلی پرداختیم به دروغ‌های بزرگی که در مسیر یادگیری زبان به ما گفته شده بود و در موردش صحبت کردیم. در این ویدیو میپردازیم به این مسئله که مغز ما چطوری یک زبان جدید رو یاد میگیره. دونستن این مسئله به شما کمک میکنه که دقیقاً بفهمید که دلیل انجام دادن هر کدوم از تمریناتی که به شما گفته میشه چه چیزایی هست. ارکان هستم و در این ویدیو به شما کمک میکنم که اطلاعات خوب و مختصری در ارتباط با نورون ها و سیستم های عصبی به دست بیارید و به شما کمک میکنم که فاصله بین اطلاعات داخل مغز تا زبون شما به حداقل ممکن برسه. هر مقدار این اطلاعات سریعتر منتقل بشه، شما راحتتر میتونید صحبت بکنید. بدون مقدمه میرم سراغ ساختن مسیرهای عصبی داخل مغز، چیزی که ما در حین یادگیری زبان جدید اون رو داخل مغزمون میسازیم. شما اون رو تشبیه کنه به یک جاده که از یک مبدأ شروع میشه و به یک مقصد ختم میشه و ما در این مسیر و در این جاده رفت و آمد داریم. در واقع داخل مغز من و شما تعداد بسیار زیادی نورون وجود داره، یا همون سلول‌های مغزی و عصبی، که ما وقتی میخوایم یه چیزی رو یاد بگیریم داریم این نورون ها رو به همدیگه وصل میکنیم و براشون مسیر عصبی درست میکنیم. شما تجربه یادگیری دوچرخه سواری رو داشتید، یا اینکه یک ساز رو تمرین کردید و اون رو یاد گرفتید، یا اینکه تایپ کردن رو بعد از یه مدت یاد گرفتید و بدون نگاه کردن به کیبوردتون میتونید تایپ بکنید. هر کدوم از اقداماتی که شما قبلا انجام دادید باعث شده که یک مسیر عصبی داخل مغزتون درست بشه که بدون فکر کردن و از بخش ناخودآگاه مغزتون فرمان بگیره و بتونید اون کار رو ناخودآگاه انجام بدید. الان شما برای دوچرخه سواری یا برای رانندگی فکر نمی کنید، بلکه اون عملیاتی که لازم هست رو به صورت اتوماتیک و پشت سر هم انجام میدید. چه اتفاقی افتاده که ما بدون فکر کردن ساز میزنیم؟ مثال ساز زدن، مثلا شما در حال نواختن پیانو هستید. اوایل کار که دارید یاد میگیرید جای انگشتا رو دقیق نگاه میکنید، انگشتاتون رو نگاه میکنید و دقیقاً حواستون هست که هر انگشت قرار هست روی کدوم کلید فشار بده. بعد از یه مدت که تمرین میکنید اینقدر این مسئله تکرار میشه و مسیرهای عصبی برای عملیاتی که قرار هست انجام بشه تو مغزتون درست میشه که دیگه بدون نگاه کردن به کیبورد میتونید ساز رو بنوازید. این دقیقاً اتفاقی هست که قرار هست برای یادگیری زبان در مغز شما اتفاق بیفته: ساختن مسیرهای عصبی مستحکم. مسیرهای عصبی که داخل مغز ما ساخته میشه دو حالت داره: یا از قبل وجود داشته و ما میخوایم اون رو تقویت بکنیم، یا اینکه نه، اصلا وجود نداشته و میخوایم اون مسیر عصبی رو به وجود بیاریم. وقتی میگم مسیر عصبی، یه نقطه مبدأ و یه نقطه مقصد رو در نظر بگیر که میخوایم اینا رو به همدیگه متصل بکنیم. حالا که جلوتر میریم با اشکالی که بهتون نشون میدم کامل میفهمید که منظورم دقیقاً چی هست. این شکلی که شما میبینید نورون‌های مغزی ما هستند که با فاصله نزدیک، یعنی خیلی خیلی نزدیک به هم قرار گرفتن. فاصله بین نورون‌ها رو میگیم سیناپس. وقتی ما در حال یادگیری چیزی هستیم، در واقع در حال انتقال اطلاعات بین نورون‌ها هستیم. هر مقدار این اطلاعات که قرار هست رد و بدل بشه، تکرارش بیشتر بشه، فاصله بین این نورون‌ها کمتر و کمتر خواهد شد، مستحکمتر خواهد شد و انتقال اطلاعات بین نورون‌ها سریعتر اتفاق خواهد افتاد. اینه که ما میگیم برای یادگیری زبان شما باید استمرار داشته باشید. اینه که میگیم برای یادگیری زبان، یعنی که سریعتر به نتیجه برسید، تکرار و ریویو کردن رو توی برنامه‌تون قرار بدید که چی بشه؟ که انتقال اطلاعات بین نورون‌ها سریعتر اتفاق بیفته. وقتی میگیم سریعتر یعنی وقتی شما در حال صحبت کردن هستید مکس هاتون به حداقل ممکن میرسه. پس هر مقدار روی محتوای محدودی که در اختیارتون هست تکرار رو بیشتر بکنید، در حال مستحکم کردن مسیرهای عصبی بین نورون‌های مغزیتون هستید. وقتی شما یه چیزی رو زیاد تکرار میکنید فراموش کردنش طبیعتاً سخت‌تر میشه، یعنی اون رو همیشه به یاد میارید. وقتی در حال صحبت کردن هستید پیش اومده براتون که یک لغت رو، یک عبارت رو، یک اصطلاح رو یادتون نمیاد. چرا؟ چون خیلی تکرار نشده و انتقال اطلاعات بین نورون‌ها به سختی انجام میشه و همین باعث میشه که ما دچار فراموشی بشیم. پس عملاً هر مقدار که شما در یادگیری زبانتون استمرار داشته باشید و باعث ساختن مسیرهای عصبی مستحکم در بشید، این انتقال اطلاعات از مغز
به روی زبونتون سریعتر اتفاق میفته و شما مکستون به حداقل ممکن میرسه و در واقع در حال تجربه کردن یک انگلیسی روان هستید. این بحث بسیار مفصلی هست، ولی سعی کردم با ساده ترین زبان ممکن و با اشکالی که بهتون نشون دادم این موضوع رو براتون جا بندازم که تکرار کردن میشه رمز موفقیت شما در مکالمه روان، در یادگیری زبان در یک زمان مناسب. اینو فراموش نکنید که انتقال اطلاعات بین نورون‌های مغزی وابسته به تعداد تکرار شماست. استمرار در تمرین، تکرار بیشتر، ساختن مکالمه روان و ارتباط گرفتن سریعتر. در ادامه براتون هم تمرین گذاشتم، یعنی ضمیمه همین ویدیو یک تمرین عملی با هم انجام میدیم و در ضمن اگه حوصله کردید یه ویدیوی تکمیلی در انتهای صحبت‌های من خواهید دید که بهتون کمک میکنه کاملا توضیحاتی که گفتم تو ذهنتون نهادینه بشه. As for every single one of us, learning something new means rearranging the way her brain works. Our brain has an astonishing 100 billion neurons, or brain cells, all connected together. Learning is about creating and strengthening pathways through these neurons for impulses of electricity. But between each and every connection in our brains, there's a tiny gap called a synapse. For any of us to learn something new, the electrical signal has to jump across this gap to continue its journey. The gap between the two brain cells is tiny, but that doesn't mean it's straightforward for a signal to get from one side to the other. For us, it's like crossing a deep ravine. And getting from one side to the other should tell us something about the way we learn. The first time a signal crosses from one brain cell to the other demands the most effort, and it's the same when we cross our ravine. The first trip across is the hardest. Having crossed the ravine once, the journeys across get easier and easier. And a similar thing happens when we learn something. To start with, learning is difficult. As the signal crosses the gap between the brain cells again and again, we establish a more solid pathway. Sorry about that. By the time we've made the crossing over and over again, it becomes effortless. We can do it whenever we like. We finally learned something. الان که تا اینجا اومدیم و فهمیدیم که ساختار ذهن ما به چه شکلی هست و مغز ما زبان جدید رو به چه صورتی یاد میگیره، در ویدیوی بعدی میپردازیم به فرمول 3 مرحله‌ای یادگیری زبان در سریع‌ترین زبان ممکن.